سرخط خبرها. در سایه 315 خیرخانه در کابل جنگ جریان دارد. هواپیماهای بی سرنشین در بلخ و پنجشیر دیده شد. جنرال محمد یاسین ضیا رهبر جبهه مقاومت آزادی حدود 2 میلیون دلار به جبهه مقاومت آزادی فرستاد. مرد در میدان دیمزنگ کابل خودش را آتش زد. نخستین حمله تفنگداران ناشناس بر یک قرارگاه طالبان در مرکز ولایت لوگر. درگیری طالبان با مردم محل در قندوز. یک تن کشته شد و 6 تن دیگر زخم برداشتند. و بررسی وضعیت مهاجران. محور دیدار گلبدین حکمتیار با سفیر ایران در کابل. با یاد خدا به مجموعه خبری مهم این کانال خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا آخر این ویدیو مهم با ما باشید. نخستین حمله تفنگداران ناشناس بر یک بازگاه طالبان در مرکز ولایت لوگر. منابع محلی از ولایت لوگر در همجواری کابل میگویند که تفنگداران ناشناس ساعت 1 یکشنبه شب بر یک بازگاه طالبان در شهر پل علم مرکز این ولایت حمله کردند. منابع بر روزنامه 8 صبح میگویند که این حمله بر بازگاه تنگی و در سایه کجک شهر پل علم انجام شده است و درگیری میان دو طرف حدود 20 دقیقه ادامه داشت. در مورد تلفات ناشی از این درگیری ها هنوز جزئیات در دست نیست. پس از به قدرت رسیدن طالبان، این نخستین حمله مسلحانه بر یک بازگاه طالبان در ولایت لوگر است. درگیری طالبان با مردم محل در قندوز. یک تن کشته شد و 6 تن دیگر زخم برداشتند. منابع محلی در ولایت قندوز میگویند که در نتیجه درگیری میان طالبان و باشندگان ولسوالی قلعه زال این ولایت، یک باشنده محل کشته شد و 6 تن دیگر زخم برداشتند. منابع امروز دوشنبه 29 حمل به روزنامه 8 صبح میگویند که این درگیری در روستای کلوختپه بین نیروهای طالبان و مردم محل بر سر جمعوری عشر و زکات رخ داده است. به گفته منابع، طالبان پشتون به زور از مردم محل که ترکمن هستند عشر میگیرند، در حالی که مردم محل توان پرداخت عشر را مطابق به خواست طالبان ندارند. منابع میگویند که زخمیان این رویداد به شفاخانه حوزه‌ای ولایت قندوز منتقل شدند. منابع محلی طالبان در ولایت قندوز هنوز هم در این مورد چیزی نگفتند. بررسی وضعیت مهاجران. محور دیدار گلبدین حکمتیار با سفیر ایران در کابل. سفیر ایران در کابل در دیدار با رئیس حزب اسلامی افغانستان مسائل سیاسی و وضعیت مهاجران را بررسی کرد. با گزارش سپوتنیک به نقل از خبرگزاری فارس، سفیر جمهوری اسلامی ایران روز یکشنبه 28 حمل با گلبدین حکمتیار رهبری حزب اسلامی افغانستان دیدار کرده است. در این دیدار مسائل مختلف از جمله موضوعات سیاسی، اجتماعی و مسائل مربوط به مهاجرین افغان مورد بحث و تبادل نظر قرار گرفت. جزئیات بیشتر در این دیدار مطرح نشده، اما عملکردهای اخیر گلبدین حکمتیار را شرح داده است. بر اساس این گزارش، گلبدین حکمتیار یکی از چهره‌های سیاسی افغانستان است که پس از روی کار آمدن طالبان از کشورش خارج نشد، در حالی که در اوایل ماه حکومت طالبان کابل را به مقصد اسلام آباد ترک کرد و یک بار هم به تهران سفر کرد و به تازگی به کابل برگشته است. مرد در میدان دیمزنگ کابل خودش را آتش زد. منابع محلی از خودسوزی یک مرد در چارایی دیمزنگ کابل خبر داده میگویند این مرد به دلیل فقر خود را در مقابل کودک 4 سالش در چارایی دیمزنگ کابل آتش زده است. این مرد صبح امروز دوشنبه 29 حمل در چارایی دیمزنگ کابل در برابر چشمان پسر 4 سالش به دلیل فقر و تنگدستی خودش را آتش زده است. گفته می شود که این مرد به کمک مردم محل نجات داده شده است.
این در حال است که با تسلط طالبان بر افغانستان، فقر و گرسنگی در کشور گسترش یافته. بسیاری از کودکان از رفتن به مکتب باز ماندند و اکثر کشورهای کمک کننده نیز کمک‌هایشان را متوقف نمودند. میلیون‌ها تن در آستانه قحطی شدید مواد غذایی قرار دارند. عضوهای جنبش زنان مقتدر افغانستان، تعلیم حق مسلم ماست. جنبش زنان مقتدر افغانستان در ادامه اعتراضهایشان مبنی بر بسته ماندن در مکتب ها برای دختران بالاتر صنف ششم، یک بار دیگر با شعارهایی چون تعلیم حق مسلم ماست خواستند تا به خاموشی هایشان در برابر طالبان پایان دهند. عضوهای جنبش زنان مقتدر افغانستان میگویند که ادامه بسته ماندن مکتب های دختران نشان دهنده عدم تعهد طالبان در برابر زنان افغانستان است. این در حال است که با حکومت طالبان بر افغانستان، دختران بالاتر از صنف ششم اجازه رفتن به مکتب را ندارند. بیشتر کارگران دولتی زن خانه نشین شدند. وضع محدودیت های دیگر از جمله سفر طولانی بدون محرم نیست. با واکنش های زیاد مواجه شده است. همچنان تازه جنرال محمد یاسین ضیا رهبر جبهه مقاومت آزادی امروز حدود $2 میلیون به جبهه مقاومت آزادی فرستاد. در بین این 2 میلیون 709 میل اسلحه کلنجینکوف روسی، 100 میل اسلحه دید در شب و انواع اسلحه های پیشرفته به جبهه آزادی در نقاط مختلف ولایت افغانستان تحویل داده شد. همچنان هواپیماهای بی سرنشین در بلخ و پنجشیر دیده شد. منابع با مایک نیوز میگویند که همین لحظه هواپیماهای بی سرنشین که معلوم نیست از کدام کشور است در آسمان مزار شریف و پنجشیر دیده می شود. طالبان در مورد این هواپیماها مهر سکوت بر لب زده و نمیگویند مربوط به کدام کشور است. همچنان با نقل از مایک نیوز روایت مردم، امشب در سایه 315 خیرخانه در کابل جنگ جریان دارد. بازار گرم کمیشنکاران، ویزه پاکستان در بازار سیاه به $800 رسیده است. شمار از متقاضیان ویزه پاکستان میگویند که راه قانونی برای درخواست ویزه پاکستان وجود ندارد و بازار کمیشنکاران برای اخذ ویزه به شدت گرم است. یکی از متقاضیان ویزه پاکستان روز دوشنبه 29 حمل بر روزنامه 8 صبح گفت که سفارت پاکستان ثبت نام آنلاین را نمیپذیرد، در حالی که ویزه این کشور در بازار سیاه به $800 رسیده است. آنان میگویند که عدم رسیدگی به درخواست های قانونی ویزه از سوی سفارت پاکستان سبب افزایش قیمت آن در بازار سیاه شده است. متقاضیان از سفارت پاکستان میخواهند تا روند توزیع ویزه به شهروندان افغانستان را تسهیل کنند.